فلسفه و آیین شینتو در اول فارغ از اینکه یک سری مسائل اخلاقی و فلسفی خشک باشه، یه فضایی درآمیخته با طبیعت و تقدسه. یعنی هر ژاپنی وقتی وارد فضایی میشه که سرشار از طبیعت و منابع طبیعی مختلفه، این حس شینتو درون قلبش زنده میشه. توی شینتو همه چیز روح داره و به این روح‌ها میگن کامی. مثل رودخونه، درخت، سبززار، دریا، هر چیزی که توی طبیعت پیدا میشه یه روحی رو بر خودش داره. حالا یه سری میگن این روح نیاکان ماه، یه سری هم میگن نه این روح خود شخصیه اون. به عنوان مثال المان‌ها، مثلا روح رودخونه است، روح کوه، روح دریاه. به عنوان مثال یکی از مهمترین کامیای ژاپن کوه فوجیه. این کوه از قدیم الایام هم جزو مقدس ها و قابل احترام ها بوده برای ژاپنیا که خیلی بهش احترام می‌ذاشتن، به خاطر اینکه میگفتن حافظ ژاپن همین کوهه. قبل از اینکه کلاً وارد این ویدیو بشیم و خیلی جزئیاتش رو شرح بدیم، حتما این ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، برامون کامنت بذارید. بریم سراغ ادامه ویدیو. برای اینکه اون حس تقدس و اون حس عرفانی رو برای خودشون به دست بیارن خیلی نیاز نبود کار عجیب و غریب بکنن. خیلی از ژاپنی‌ها توی خونه‌شون با اون سبک و سیاق قدیمیشون خونه‌شون رو تزیین می‌کردن و توی حیاط‌ها یا پشت خونه‌شون سنگای تزیینی می‌ذاشتن، رودخونه درست می‌کردن، یا حالت حوض درست می‌کردن، درخت می‌کاشتن یا گل و گیاه می‌ذاشتن اونجا که اون فضای روحانی و معنوی که آیین شینتو بهشون میداده رو با خودشون حفظ بکنن و باش بتونن زندگی بکنن. چون اعتقاد نداشتن که این موضوعات لطمه زننده یا جلوگیرنده برای ادامه زندگیشونه، بلکه یه راهی برای بهتر شدن زندگی روزمره و خوشبختیشونه. یکی از اصول و قواعد اصلی مذهب شینتو تمیزی و پاکیزگیه. مثلا وقتی که میخوام بلنشم برم معبد، حتما باید قبلش دست و صورت و حتی دهن خودشون رو بشورن تا پاکیزه بشن از هر چی کثیفی و گناهه. برای اینکه بتونن با اون کامی ها ارتباط بگیرن نیاز دارن به این تمیزی و پاکیزگی و کلا این حرکت نمادین که دست و صورت و دهنشون رو میشورن یه جایی اینه که باید از اون فضای دنیوی با اون مشکلات و مسائلی که داره فاصله بگیرن تا بتونن وارد دنیای مقدسی بشن، تا ارتباطشون با طبیعت بیشتر و بیشتر بشه. شینتو کلا مراسم و جشن خیلی زیادی دارن توش. این فلسفه و آیین نمیخواد تو رو از زندگیت محدود بکنه و نذار لذت ببری، بلکه اعتقاد داره که تو با ارتباطت با طبیعت میتونی زندگی فوق‌العاده رو تجربه بکنی و از تک تک لحظات خودت لذت ببری. برای همینم توی سری از مراسمات مثل ماتسوری یه فضای خیلی رنگی و غذاهای مختلف و لباسهای رنگی و کلا یه فضای خیلی شادی رو فراهم میکنن تا بتونن این حس هم کامی ها هم اون فضای خوشحال کننده رو برای هم دیگه تداعی بکنن. مثلا جشن ماتسوری که از اون جشنای مهم شینتوه که توش حالا دکای خیلی مختلفی رو درست میکنن، توش میان غذا پخش میکنن یا میفروشن و در کنارش همه لباسای رنگی میپوشن، از فانوسای رنگی استفاده میکنن، توش رقص هست، شادی هست. در مواقع توی جشن‌های دیگه ما میبینیم که یکی از مهمترین آتیش‌بازی‌های دنیا رو دارن و کلا سعی میکنن اون در حینی که ارتباطشون رو با نیاکان خودشون دارن برقرار میکنن و اون فضای معنوی رو با طبیعت برقرار میکنن، توی زندگی روزمره و عادی خودشون هم هستن و سعی میکنن اون فضای شاد و خوشحال رو برای همدیگه باقی بذارن. و همین نقطه است که طبیعت با دنیای ماورا با همدیگه همسو میشن و همصدا. مثلا یکی از اون چیزایی که توی مذهب شینتو خیلی تو چشم ما یکی از نماداشونه توری‌ها. وقتی که شما این توری‌ها رو می‌بینید، این توری همین دروازه‌های قرمز رنگیه که وجود دارن. وقتی که شما از اونها عبور کنید، حتی کسی هم بهتون نگه که وقتش رسیده که فضای معنوی برقرار شکل بگیره و تو وارد این فضای معنوی شدی، خود به خود احساس اینو می‌کنی که هم آروم‌تری، هم معنوی‌تری و هم باید مراقب رفتار خودت باشی. حالا دیگه وارد یک فضای معنوی شدی، چون اصولا اینا رو میذارن دم معبدا. یعنی قبل از اینکه شما به ساختمون اصلی معبد برسید،
یه دونه از این توریا میبینید که از اون که رد میشید یعنی شما وارد یک فضای معنوی شدید. خارج از این داشتی هر کاری میکردی، از اینجا به بعد اون پاکی و تمیزی خودت رو حفظ بکنی تا معبدم به خرابی نکشونی. آیین شینتو با اینکه ریشه و قاعده خیلی قدیمی هم داره تو ژاپن، ولی با اومدن خود آیین بودایی و مذهب بودایی باز از بین نرفت، به خاطر اینکه اون اصلا قرار نبود محدود کنه کسی رو. یه نوع فرهنگ بود بین ژاپنیا و با درامیخته شدن با فضای بودایی دوباره همین ارتباط به طبیعت و زندگی پاکیزه و زندگی روزمره مناسب بر راه خوشبختی رو براشون فراهم کرد و خیلی کار عجیب و غریبی نشد بعد از اون. به خاطر همین مثل یک چیزی که میچسبید دوباره به زندگیشون رونق داد و کار سختی رو براشون فراهم نکرد. یعنی با وجود این همه تغییرات و پیشرفت و ارتقا پیدا کردن ژاپنیا، شینتو باز در انعطاف بود و یه بخش از هویت و فرهنگ ژاپنیاست. یعنی در اصل شینتو میگه که هماهنگی با طبیعت خیلی مهمه. یعنی شما اگه بلند شید برید توکیو، با اون فضای آسمون خراشا و مدرن ترین شهر دنیا هم که داشته باشید، کنارش یه سری معبدای کوچیک با همین فضایی که بهتون گفتم رو قراره ببینید. یعنی اون هماهنگ شدن با طبیعت براشون حائز اهمیته. هر چیزی رو از بین ببرن، اون باز گوشه کنارهای شهر و کشور حضور داره و یه بخش جدا نشدنی از فرهنگ ژاپنه. اصلا خود طراحا و کسایی که دیزاین میکنن خونه‌های خودشون رو یا کلا فضاهای شهری رو سعی میکنن از مواد ارگانیک و المان‌های طبیعی هم استفاده بکنن توی ساخت و سازشون تا دوباره این ارتباط با طبیعت از بین نره. کلا اگر ژاپنی باشید ارتباطتون با بلاهای طبیعی خیلی چسبیده و تنیده تو هم دیگه است. به خاطر همین خود آیین شینتو به این صورته که زلزله و سونامی و اینا رو یه بلای طبیعی و یه چیز مثلا خارج از تقدس و ناراحت کننده و هزار تا چیز دیگه نمیبینه، بلکه اون یک ارتباط با طبیعت میبینه. یعنی بلاهای طبیعی یک بخش از زندگی روزمره‌ان که یه جوری اینا رو تجلی این کامیا میدونن. به خاطر همینم سعی میکنن با قدرت و زیبایی و احترام در برابر اینا وایسن و یه جورایی باهاشون مقاومت و استقامت نشون بدن و اون انعطاف پذیری خودشون رو حفظ بکنن که همین دیدگاه‌های خیلی ساده و تحلیل و تفسیرهای ساده باعث شده که خود ژاپنیا شخصیت‌های انعطاف پذیر و مقاوم و دارای استقامتی داشته باشن. اگه یه توضیح تکمیلی هم بخوام بهتون بدم که دقیقاً این کامیا چی هستن، این کامیا در اصل خیلی میگن که این روح و ارواح نیاکان ما هستن و این نیاکان ما هستن که تو زندگی ما تأثیر میذارن و از ما محافظت میکنن. یعنی هر جد و پشتی که شما داشته باشید داره شما رو حمایت میکنه روحش و در اصل اون از بین نرفتن یا ممکنه به صورت ارواح تجلی پیدا کرده باشن یا به صورت المان‌ها و موارد مختلفی توی جهان حضور داشته باشن، ولی در موارد بیشتری اینا به عنوان یه روح حضور دارن. به خاطر همین اینا محافظ این سرزمین و محافظ هر خاندانی رو خامی‌های اون بخش خاندان میدونستن. و از طرف دیگه هم خب یه سری چیزای دیگه هم هستن که اصلا اونا روح و کامی خودشونو دارن. گفتیم مثل رودخونه، مثل دریا، مثل کوه، مثل درخت، مثل گل، مثل گربه، مثل سگ و همه اینو تک به تک یه سری کامی‌های مختلف خودشونو دارن و قدرتاشون هم با هم دیگه متفاوته. جالبی که داره بخش بزرگی از شرکتایی که توی ژاپن هستن خیلی به این آیین شینتو توجه میکنن و به خاطر اینکه گفته شده که نباید به طبیعت آسیب رسوند، اینا خب سعی میکنن توی شرکت خودشون به خاطر سود و منفعتشون هر ضرری رو به طبیعت وارد نکنن. مثلا کلا سعی کنن ضرری رو به طبیعت وارد نکنن. کلا توی این فضای جدید دنیای امروزی تمام سعی و تلاش اینه که اون در هم آمیختگی متوسطی که با آیین شینتو وجود داره حفظ بشه و از بین نره و این سلسله مراتبشون از همدیگه نخواد جدا بشه. این آیین شینتو حتی توی ادبیات و هنر ژاپنی هم تاثیر داشته میشه. توی هنرهای سنتی نقاشی، شعرهای هایکو و داستانهای کهن نگاه هم که بکنی رد و پای شینتو رو توش میبینی. رد پای شینتو یعنی چی؟ رد پای شینتو یعنی ارتباط با طبیعت، احترام به طبیعت و استفاده کردن از اون فضای آرامش بخش و عرفانی طبیعت تو زندگی روزمره یا به تصویر و نقش کشیدنش. یعنی در اصل آیین شینتو خیلی فضای مذهبی مثل ادیان‌های مختلف و مثل ادیان ابراهیمی مثلا نیست، بیشتر یه آیینه. به خاطر همین وقتی که آیین بودایی از سمت
شرق آسیا، حالا از چین، هند، وقتی که وارد خود ژاپن شد خیلی اتفاق عجیبی تو زندگیشون باعث نشد بیفته. یعنی یه جوری چسبید به هم دیگه. یعنی آیین بودا با آیین شینتو در کنار هم دیگه باز فعالیت خودشون ادامه دادن و یه جوری ترکیب شدن با هم دیگه. به خاطر همین الان تو ژاپن نمیتونید خیلی این بودیسم و با شینتو رو از هم دیگه بخوایم جدا بکنیم. خیلی با هم دیگه اذیت نمیکنن هم. تا زمانی که خب مسیحیت اومد، ولی جالبه کار اینه که با وجود مسیحیت باز هنوز شینتو توی ژاپن فعالیت میکنه و ارتباط شینتو با مسیحیت هم باز هست، به خاطر اینکه اصلا شینتو یک فرهنگ و هویت توی ژاپنه و از خودشون هیچ وقت جداش نکردن. یه چیز خیلی جالبی که هست اینه که هر چند وقت یه بار ژاپنیا بلند میشن میرن به سمت نیاکانشون توی معابد مختلف، مخصوصا کامی‌هایی که کامی‌های بزرگتر و جامع‌تری هستن و براشون یک سری خورد و خوراک میبرن. به اصطلاح احترام و ارتباط با کامی‌ها، مثلا براشون برنج پخته شده میبرن با ساکه که یه نوع نوشیدنی، حالا نوشیدنی الکله، فکر میکنم عرق برنج هستش، و براشون توی ظرفای خاص و خیلی شکیل برمی‌دارن میبرن اونجا. پس بت پرستی نداره، بیشتر نمادیه برای اون المان‌هایی که وجود داره و این نشون دهنده احترام ژاپنیا به نیاکان و تک تک المان‌های طبیعی که توی کشورشون وجود داره. ما یه ویدیو ساختیم در رابطه با ایکیگای که در مورد اینکه چجوری ما به هدف خودمون دست پیدا کنیم و چطوری باید از چه فیلترهایی رد شیم تا به یه هدف والا برسیم رو اینجا بررسی کردیم. از طرف دیگه ویدیوهای دیگه هم مرتبط به ژاپن داریم و در کنار اون به فلسفه‌های دیگه، مثل بررسی تاریخ ژاپن، مثل هیروهیتو که پادشاه متفاوت و سرشار از اتفاقات مختلف ژاپن بود. از طرف دیگه اگر میخوای چنل رو سابسکرایب کنید، چون ما در آینده قراره به فلسفه شرق هم عمیقاً بپردازیم. برای اینکه از دستش ندید حتما چنل رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید، برامون کامنت بذارید و نظرتون رو راجع به این ویدیو بگید و بگید که با این چیزایی که شنیدید و اون چیزایی که خودتون میدونستید نظرتون راجع به آیین شینتو چیه. مرسی که هستید. تا دیداری دیگر، بدرود.